دوستا و اقوامای گل سلام. در پیشنه ویدیو ما گفتم که دنیا بسیار در تیزی در او تبدیل میشه و در منیزی تبدیلی ها کسته بعضی اقوام تاوان منه و بعضی اقوام کسته ازی مستفید میشن و برای ازی که ما یک پرسپکتیو آزرگی رو داده باشم در آخرش کسته ما گفتم که پیشنه دفعه مطلب یک و نیم ست سال یا 200 سال پیش که کلان تبدیلی آماده بود ما بین ازو کسته آزرہ بسیار زیاد تاوان بال کرد و یالم کسته دنیا کسته دوباره در او تبدیلی که میشه آزرہ کسته چانس ازی که منی ازی آزرہ زیاد تاوان بال کنه باز استه. خب برای زو پس چی باید کرد والایش کسته ما صرف یک اشاره کرده بودم که آزرہ ضرورت چی داره بهترین استراتژی برای آزرہ استه که او کسته برای هیومن کپیتال خو کسته انویست کنه. بس چرکی ویدیو دور دراز میشد بس امزو خاطر ما صرف امی سجیشن که داده بودم ما کسته ویدیو رو ختم کردم. خب اینالی در ادامه امزو ویدیو کسته امی موضوع رو ما کسته وازمانی و این صرف یک پرسپکتیو آزرگی نیه. ما کسته در او تبدیلی های کلان دنیا رم کسته پیش مو کسته مگم قد مثال مگم ایتنی که مثلا ما کسته صرف شاوخاو کده باشم یکو خاو دیده باشم سوال شدم پیشی کیمرا کسته بیشتر ما قچمو بیان کردم. نه ما کسته میخوایم برایشم کسته فکس رو بیان کنم یکی چیزایی که مطلب شما آلریدی خبر هستین صرف در بنیاد ازو کسته ما بگم که چرا برای آزرہ کسته بهترین استراتژی است که من هیومن کپیتال خو چیزا کنه اینوست کنم. خب ما تای گب بگم شاید ذهنی یک گلوب مردم کسته چند گبا کسته باید چند سوالا باید و او بسیار لاجیکل و بسیار ریشنل سوالا هستن. بعنوانے مثال یگو کسی که مطلب کم درباره ازی غور فکر کنه اول سوال کسته مگه گبش تو شاید صحیح باشه لیکن مسئله قد هیومن کپیتالی هسته که یا خوی بسیار یک لانگ ترم اینوستمنت میخواه. حال تو خود تو ما یک ساده مثال بدم حالی مثلا یک هیومن کپیتال تو میخواه اینوست کنی مثلا ما هیلت فیلد میگرم منی ازو او کسی که زیاد دیماند است برای شور کسی که تو واقعا اسکیل واقعا کسی تو میتونی بگی که یار یک سرمایه برای یک کمیونیتی کسی جور میشه برای یک علاقه کسی جور میشه او هایلی اسکیل سرجنز است. من هیلت فیلد کسی شما خودتون خبر هستین بعض آدمایی که من فیلد است خودتو ماهره من یک پارتیکولر ایریا برای سرجری ماهره مردم از دیگه ملکا کسی سفر کرده ما مثلا سرجن داره میشناسم که مردم کسته از سویدن کسته بال کده مادن بریزی که مثلا کسته اونجی کسته بیک خور کسته سرجری کنه پیش گو سرجن کسته نه که اینجا لوکل زیادتر یک گلوب مردم کسته لاشر نمیشناسم. مطلب خالی ما بعنوانے یک مثال خالی میگم که خب یالی تو بخوای یکی تر سرجن اگر تو بخوای پیدا کنی یا تر سرجن تو بخوای ترین کنی خودشم خبر هستین او کس اول خو بلی سکولینگ زو توجه دادم شنه اما ترش مخبر تا بیچلرز لیور از کی او کس باید بخونه خالی خو بسیار تقریبا 14-15 سالی تعلیم و کس اونجا است و زو کس بور مدیکال اسکول بخونه بس من مدیکال اسکول بای رزیدنسی کنه باز مدیکال اسکول بور برای اسپیشلایزیشن خب باز یک گلوک سالا کار کنه تا ماهر کنه یعنی تقریبا کس برای زو 25 سال 30 سال یک انسان تعلیم و کار و بالکل هایلی اسپیشلایزد و هایلی اکسپنسیو کسته تمامی که خود از آدمی صبر و حوصله داشته باشه ټیلنت باشه موقع باشه بلی زو پیسم خرج شونه باز کسته او میتونه یک اوتر سکیلد آدم جور شونه یک اتر هیومن کپیتال جور شونه که مردم از دیگه ملکای از فول دور جای کسته بای دیو ماها صبر کنه و که واریش بای بریزی که مطابق یک سرجریش کسته شونه. پس لاجیکل سوال د ذهن شما ما که یاری خو بسیار یک ریسکی اینوستمنت است که تو بخوای برای یک هیومن کپیتال خو کسته چیزا کنی هیومن کپیتال چی مطلب شی وقت که ما میگم مطلب از است که تو کسته برای آدما برای تعلیم شمونی لیکن مقصد تعلیمی است که تو هایلی اسکیلد آدما کسته تو پیدا کردنی و تو یک جمعگتی از نارکسته یک گروپ از نارکسته و تمامی از نارکسته تو دمانی یک جای او اشتنی دیگه او زمان کسته او چیکار میشه او هیومن کپیتال است تو کسته تو حساب میتونه که بگی میچور شده اما که وقتی ما گب میچورتی میزدم مطلب چی است امیتر که مثلا تو منی باند کسته تو پیسه اینوست نه باز باندا کسته مگه یار تو 5 سال بعد کسته میچور میشه که زو پیش تو پیسه یک تو برو بدرنی تربتا بریشی
کم پیسه تو مطلب من تنه کٹوتی کنم خب 5 سال نال بانड تو میچورش دی نال کس تو پروفیت که موتور گفته دی تو پروفیت شمیدی مطلب تو بله اینوستمنت تو مطلب تو ریترن تو مای عالم برای هیومن کپیتال کستا بسیار لانگ ترم اینوستمنت میخواه و هیوی اینوستمنت میخواه یا خو این مسئله است. دویم مسئله است خود تو بگیار مو آزرہ خود تقریبا میکارم مو ندیگه شما خود چون خبرن که کلان حصه سرمایه خاندانه کسته برای تعلیم اولادش خرج میشه 16 سال 20 سال 25 سال کسته تعلیم داده میشن لیکن وقتی که وز تعلیم برو بدر میشه از بعد کس تو جاب ملاو نمیشه یا گلوک جای کسته برای جاب کسته بزون چیکار میشه بزونا بزمگه خو یار دی جای کسته برای از حالات سازگار نیه بزنا چیکار میشه که مهاجرت نه هیومن کپیتال یک خامی دیگهش کسته یک مسئله دیگه قدزوی است که اگر او ماحول برایش نباشه فیوریبل ماحول که برایش نباشه او فلایت نه برین درین شما گپ شمیستین اینال مطلب شما چند ملکایی که اگر شما سرچ کنید شما کست گا برایشم کست ورده میشه که ازی وجه کست کلورنج مبرم نیز کست شما سری فهرست نام پاکستان را نام ایران را کست میشنوین نام لبنان را کست میشنوین از منی افریقا کست شما نام نایجیریا را کست میشنوین ما مطلب چند ملک صرف مثال شده مسئله زی ملکایی است که یونیورسیتی جور کردن کالج سکول کالج یونیورسیتی بله بچه خوب بله اسکول چی خرچه مونن برای کالج چی مونن برای یونیورسیتیش مونن اونار خوب تربیت میده ترینینگ میده لیکن از بعد کست اونار روزگار دادن میتونه صحیح حالات دادن میشه مسئله سکیوریتی شی مسئله روزگار شی اپورتونیتی که مثلا اونجا یک هاوسینگ برای شی یک دیسنت لایف کسته که برایش مطلب دادن نمیتونن ملکا وزو بچایی کی و دختروی کی هایلی اسکیلد است از این ملکا کسته مور شما برین درین کسته شما منی ایرانی هم کسته وش منین منی پاکستانی هم کسته شما وش منین شما کسته منی نایجیریا و منی لبنانی هم کسته شما کسته وش منین خب دیگه ملکا هم است ما مطلب صرف یک چند نیش کسته برایش گفتم خالی برای آزرم خو این خو مطلب کتا کوشن مارک معنی نه که مثلا تم گیار ما خو ما اینوست کردم اول خو اینوستمنت ازو کسته بسیار لانگ ترم است و او تا میچور شونه باز میچوریتی بعدم کسته ور مینتین کدو شور نگاه کدو شی ریتین کدو ازو کستم بسیار کسته کټای ایشو است. خب باوجود از این دو اعتراض کسته ما کسته استیل بلیم زیگب کسته استادیم ما اینال کسته بریش مو کسته ریزنینگ خو مگم لیکن ما پیش از که ما مطلب ریزنینگ خو بگم ما میگم شمار کسته یک حالات دنیا را سیچویشن دنیا را کسته د پیشم کسته بیرم تبدیلیارم کسته بریشم بیرم چند مثالام کسته بریشم بدم تا که مطلب بریشم مطلب واضح شنه که مقصد دیگه باز ما چیزه چی ما میخوایم بگم ما چرا بلی هیومن ریسورس کسته چیزان. خب اول مثال کسته مو از یک چند جایار میدی که مثلا اونا یک چند ملک پوری ملکا خنه تنست مطلب هر ملک کس خود یک خاص جگه کسته جور کرد اینال دینوان مثال شما کسته منی انډیا کسته شما بنگلور کلو کسته میشنوین منی چاینا کسته شما شنزین کسته شما میشنوین اگر ما کسته ور سی پرونانس میترم شرکت ما چاینیز یاد ندارم دیگه سنجین مگه یا شنجین مگه شما نام شرکت شندین که سیلیکون ویلی چاینا کسته گفتم میشه منی امریکا کسته شما دو جای کسته کلو میشنوین یا خودی سیلیکون ویلی که مطلب منی کالیفرنیا که مرکزی کپیتالی تمام اینزی کتا چیز است تکنولوژی کمپانی است گوگل و فیسبوک و خودشم خبر استن توییتر که البته به ایکس شده و غیره و غیره شما نمایش خبر استن دیگه ذره دیز منی که ما متبرشم ریپیت کنم دیگه کسته منی میدلیست کسته پایتخت اسرائیل کسته تل‌آویو را کسته همه میتر است منی امریکا یک شهر دیگه مستدرام باستن کسته از لحاظی بایو تکنولوژی منی بایو تکنولوژی کسته سیلیکون ویلی امریکا است. خب دیگه شما کسته امی یک چند شهرار کسته شما شنیدین نه که نه کسته برای چیز کسته مشهور است برای زی مشهور است که اونجی مطلب اگر امی شهرار که ما شما گفتم تل-آویو را شما میگرین سیلیکون ویلی کسته میگرین باستن را بگیرین شنجینی چاینا را کسته بگیرین بنگلور انډیا را کسته شما بگیرین هیچ کدام از این شهرها کسته معدن طلا کسته ندارن. شما کسته معدن طلا شما د کجا کسته میگن شما معدن طلا کسته د ریکوردی کی بلوچستان کسته میگن که گرد بر چو قضاوتی اتنیه پاپولیشن اتنیه کسته چیزای اتنیه الان کی اگریمنت کی بیلیونز والا کسته اگریمنت کسته بریش کسته مش ریسنتلی شما خودشم خبر هستین
لیکن شما توغن که بریزو هیچ خاص دیولپمنت کرده زو نشده و نو بله اکانومی دروگو کتا ایمپکت کسته مینداخته و شما کسته معدنای تیلار کسته شما خبر هستین که در سودان هسته که سودان هم تیل داره و هم کسته اونجا معدن تیلاه لیکن در سر از او معدن تیلا در جایزی که فر مثال برای آبادی، برای بهبود، برای ویلفیر سودانی اشنا شما خبر هستین که سودانی سر از او جنگ سیویل واری که در اومنی سودان میشه که دو سه سودان در اومنی یک دیگه جنگ نه و مردم یک دیگه کسته در اون مکشن فندینگ از اوس کجا میشه از بله معدنای تیلای میشه تیلای کسته از اونجا برو بدن میشه برده میشه در دبی کسته شما خودتون خبرین در دبی کسته ور کسته کنورت میشه منی چیزا کسته مطلب اسمگلینگ میشه دیگه اونجا او کسته اونجا کنورت میشه منی جولری وقتی که منی جولری شد بزول لیگلی میشه دیگه مطلب بلک منی کسته در وایت منی چنج میشه از بعد مردم رو لیگلی کسته میخره و دبی کسته یو ای کسته بزمزو پیسه تیلا کسته ورنار اصلا میده چیزا میده اون فندینگ دیگه مطلب نه نزیش تلاری نه ناس اونچ کست اصلاری نه وزون یک دیگه خور کس اونا کشتری دیگه تو کو ما دو مثال دادم بلوچستان ما خاطر از مثال دادم که خانه آزرہ یک کلان حصه خانه کلان حصه آزرہ کست مردم شنجسته نه شما خودتون خبرین که اون معادنی که در بلوچستان است باعثی چیزا نیست درو کست باعثی ترقی و باعثی چیزا درو جور نمیشه درو کست دیجانچ کست عذاب جور میشه خب بلوچستان لکه خودی هزارجات کست بگر خودی هزارستان کست شما میگن شما خبر هستن که از منی هزارجات کستی تیم کویله کسته بسیار د کلانی ماونت کسته درو برو بدر میشه از او خو یک گروپی کسته درو فایدهش د آزرہ نمیرسه تمام شه کسته درو کسته اوغانه یا می حکومتی طالب که اونجا است اونا کسته درو پیسې زور کسته برداری نو کولار کسته کنده کدر از منی علاقه آزرہ د سری مزدوری آزرہ کسته کنده کده بال کده دیگه جای موبر سودان یک گروپی کسته فایدهش کسته نمیرسه الله شروع کی نه تازه حکومت ما گرفتتش مدت شما مسته امی اسپوک پرسان هم زنا کسته اسپوک پرسان زنا چیز میگفت که مطلب ما خو انترویوش تاوال دادم است که وعده کرده که مطلب یا آزرگو که مطلب د بامیان آزرگو د منیز مغارا که مثلا آزرگو کسته منیز غارا خان گفت ما اینار کسته از منی غارا بیرون میکشیم کسته مطلب مو کسته بریز نه کسته خانه جور منی مو یک شهرک جور نی د بامیان کسته مردمار خانه میدی از منی غارا برو بدر کد مو کسته اونار صاحب اولی و صاحب خانه و صاحب چیزن لیکن او وعده ای که اونا تازه د حکومت د ماده دی وعده کت قدازره خو لیکن از منی علاقه آزرہ کسته کویله شرکسته میگیره کولر کسته میگیره زغال سنگ د فارسی میگه نه زغال سنگاش کسته میگیرن لیکن چیکار کردن وعده کی نه کردن دینوانی حکومت خو ذمہ داری شه دیگه که گوادم قدم مردم منی لیکن د جایزی کی خانه برج بیده زمینای آزرہ کسته ولتا درو قبضه کردن شما خودتون خبر هستین نه صرف د بامیان شد د کندی شدن د منی غزنی منی شهر شم کسته شما خبرن د شهرک کسته شده دیال کرده د جاغوری کسته درو کسته مونه و خو شما کسته پیش چم کن د جایزی که مطلب مردمار وعده کرده که مطلب منی غرام چیزا کنه تو درو معدنی که تو شما درن آزرہ که زمینی که در سرزمینی که در او کسته برایش کسته درو نعمت درو جور نمیشه معدنی که تو درو کسته برایش تو چیزا کسته جور نمیشه و شما از یوالا مثالا کسته بسیار جای دنیا میگن که مردم کسته تیل داره گیس داره یا فر مثال گولد ماینز دارن یا کاپر ماین دارن یا دایمند ماینز کسته دارن لیکن اونا کسته به جایزی که یک نعمت بریز نه کسته جور شونه او کسته وجه جنگا کسته بریزم شو وجه زیم شه که دیگه مردم کسته بای و اونار کسته مردم از نار کسته لوٹ مار کنه مردم شونج جنگ جور کنه مردم کسته کشته و زخمی و مردم کسته مهاجر کنه و مردم کسته سطح غربت کسته بریش چیزا کنه انلیس که تو مطلب یک مردم باشی که واقعا تو بیتنی از خود کسته دفاع بیتنی تو کسته از خود یک حکومت مضبوط داشته باشی که بیتنه نه صرف کسته معادن رو برو بتر بیتن و کسته برای استعمال بیتنه و لوٹمار نکنه برای مردم کسته و کسته خرج کنه برای بهبود مردم خرج کنه او زمان کسته برای تو این نعمت موشه دیگه یک خو این مثال کسته ما خواستم برایشون کسته بیدم نه دیگه کسته امی شهرهایی که ما کسته برایشون کسته نام گرفتم بنگلور کسته ما گرفتم شنجین را کسته ما گرفتم خالی ما مثال شنجین را کسته برایشون بیدم دیگه شما خودشون خبر هستین که
امریکا وقتی که قچاینا تمام روز شما ولی انالیسیز میگن روز شما تامین تحلیل تجزیه میرکسته میشنوین که دو ملک کسته سوپر پاور دیگه تیم اینا در اون یک دیگه جنگ نکی کی سوپر پاور دنیاش نه دیگه اردوش که من یک اقتصادی جنگی که داره فعلا فوجی جنگ تبدیل نشدن دم که خمیده لیکن فعلا یک اقتصادی جنگ بزمز خاطر نام گمو اقتصادی یک دیگه خور در انگلیسی لفظ استم گمو دی کپل کنی کپل خودون شو خبرن جوړار مګه دیگه دو چیزر کسته دی کپل هم ځل که مطلب د زبان مو بګی طلاق که مطلب مو اقتصادی دیگه خور طلاق کنی زیگ دیگه شکسته مطلب منیزی که است امریکا برای تلاشش کی منه بازو مطلب کمپانی‌ها که دیار منیزی که شما اینوست نکن لیکن شما خبر هستن که کلانترین تکنولوژی کمپانی‌های امریکا چای که اپل باشه چای که انویدیا باشه چای که تسلا باشه تا هنوز که است من چاینا هسته و امزو خاطر که اینا از سی او اپل که اپل که مطلب شما آیفونش که استعمال کنین دیگه او از چیزی که است پرسان که خوب شما چرا کمپانی اپل شما چرا در چاینا اشتین شما که است چرا واپس آورده در امریکا که است نمیرین بازو که است جواب از چیز بود که مطلب شنجین که مطلب سیلیکون ویلی چاینا است موس خاطر زو مجبوری اونجی بوری که اونجی که است هایلی اسکیلد آدم هایلی اسکیلد مطلب اونایی که بسیار تعلیم شی بال است و هنرای مخصوص کی اونا که دارن اونج کسته د بسیار کلان پیمانه کسته د یک جای صرف تو د شنجین پیدا میتونی تو د گو جای دیگه کسته پیدا نمیتونی دیگه امزو خاطر مو مجبوری اون نگفته که یار اونجی کسته کٹ کٹ بینک است یا فر مثال اونجی کسته تلا ماینی تلا است یا جغرافیکل لوکیشن چی خوب است ساحلی علاقه داره و موسم چی خوب است و یا این طرست و طرف نه گبار درونه میزنه او صرف بله یک فاکتور میره او فاکتور چیز است او فاکتور است که هایلی اسکیلد آدما کسته بسیار د کلاین پیمانه کسته د یک جای اویلیبل است چر وقتی که تو بسیار های تک والا که تو گو کار میخوای کنی هر کس نمیتونه برای زو کسته مثل که ما یک مثال سرجن دادم برای زو کسته باید کسته تو 25 سال 30 سال تعلیم و کار کسته د یک مخصوص چیزه کسته تو کنی دیگه اونا هر کس نو وسایل ریسورسز و صبر و حوصله و اینتلیجنس اینا خو میخوای دیگه تمام از این چیزا کسته میخوای که جای کیش نه دیگه مزو خاطر کسته اونا کسته او خود کمپانیا کسته اونجا مور با همونطور کسته بنگلور اندیان کسته مثال شد وقتی که شما فول هایلی اسکیلد آدما در یک جایی که شما داشته باشین در جایی که شما پشت نوکری برین شما پشت ملازمت شما برین در دروازه ایزو های تک کمپانیا کسته برین او تک کمپانیا کسته او کلان کمپانیا کسته او چیزا اونا خودون چی دان دروازه تو مایه چرا او اسکیلد آدما ضرورت داره ریتین منه امزو خاطر کسته ما میگم مسئله آزرہ چیز است ما کسته ایر باید اول ویدیو هم گفتم لیکن اینال کسته در نظر ما چیز هموارش ده که ما آرگومنت کسته بیتن مسئله آزرہ چیز است تمام کلانترین مسئله از مو شما میم روزم کسته دمزی روزا شما بلی سوشل میڈیا چیز است مهاجر آزرہ کسته هر جایی که د خلاف مهاجر گو کب مزنه او جان آزرہ گو کسته خوش کسته اگر حکومت ایران کسته د خلاف مهاجر اقدام منه او جان آزرہ گو خوش کسته اگر حکومت پاکستان د خلاف مهاجر اقدام منه او جان آزرہ کسته خوش کسته اگر حکومت امریکا د خلاف مهاجر اگو گب مزنه او جان آزرہ کسته خوش کسته اگر حکومت د استرالیا گو واقع مشه او جان آزرہ کسته خوش کسته چرا او جان آزرہ کسته اینجا خوش کسته از خاطر ازی که آزرہ کسته بسیار لو اسکیلد چیپ لیبر کسته بسیار مو درمانده پیمانده والا کارامونن که اونا کسته چیزه کسته اونا کسته بسیار قد کم تنخواه کسته کارن حال تو خود بگی دیگه حال مثلا کسته منی پاکستان کسته ما شما رو مثال خو آزرہ چی کار نه آزرہ مطلب یک غریب ترین طبقیش کسته کانی کولا مورد دیگه حال کانی کولا خو لو اسکیل دیگه هایلی اسکیل ورک خونیه نه و جابش هم کسته لو پیینگ جاب است بسیار کم لیکن خطراتش کسته تو مطلب تو د دیل زمین کسته مون کار کنسترکشن تو مونی کار کنسترکشن کار ساختمانی که شما مونین خو لو اسکیل است دیگه تو خود تو اگر آزرہ نباشم نه دغمش چیز است د جای آزرہ کسته کارگرای سندی ما از پنجاب ما کسته کارای مزدور کسته خب باقی
کارارم کست که شما توقع کنین آزرہ که مطلب بیزنس هم کیم نه پول ریزه پیزه بیزنس ها نه دیگه مطلب او بله اقتصاد گو کட்ட دینت خو نمیزنه دیگه تو کدام گو کمپانیار شما کட்ட کمپانیار رن نمونین که بگیاری کمپانی رفت حکومتی پاکستان کست بله اقتصاد چیزش خو امی مسئله کست دیران مثلا دیران این دیران کست آزرہ کو کی مهاجرت نه آزرہ کو کی مور برای کار کجا کار مرغداری باشه گوداری باشه زمینداری باشه کار ساختمانی باشه چوکیداری باشه خو اینمی کارار کست آزرہ کو نه دیگه خالی مطلب وقتی که تو لو اسکیل داشتی بس خامخا دیگه حکومت تر جول جنبل تر کست کش کده کست پرتاو منه چر لو اسکیل لو لیول که مطلب لو اسکیل والا که تو کار منی لو پیینگ والا جاب که تو منی او د قراری ریپلیس میشه د قراری بس لوکل زم کسته قدستو کسته سرنزو کامپیتیشن میشه لیکن تو خود تو بگی اگر آزرہ هایلی اسکیلد والا کسته اونم رفت هایلی اسکیلد چیزم بود او ضرورت نبود که دیران باره او ضرورت اینه که د پاکستان بشنه خودشم خبر هستین که میالی اسکیلد لیبر کسته خودونی د استرالیا د کانادا د امریکا د مناکست زره در دروازه کسته واز نه فول د قراری ویزا ملام شت د قراری آماده میتن شرطی است تو هایلی اسکیلد باشه دیگه ما صرف دو ملک هم تمامی دنیا کسته دروازه بریست کسته واز میشه اگر تو هایلی اسکیلد آدم باشی تو از مهاجرت کسته ترسید نمخری خب مطلب ای که پاکستان کسته که گو اقدام خلاف مهاجر نه د تاوان آزرہ تاوان میشه اگر ایران گو اقدام نه تاوان آزرہ میشه اگر استرالیا مونه اگر امریکا مونه از خاطر زیمونه که یک ضعف آزرہ است او ضعف آزرہ چیز است که آزرہ هیومن کپیتال خو اینوست نکده اینوست نتنسته اداره از مو کسته ھنوز بسیار ضعیف است مو کسته و مردمای مو کسته ذهانت نداره مردمای مو خالی هم زول سوشنیار که مو اولتاخ کی سکول رہی کدی اولتاخ کی کالج رہی کدی اولتاخ کی مو یونیورسیتی رہی کدی بس مو ذمہ داری مو کسته ختم شد ای بسیار حساب کنو که در ما چیز بگم دیگه این مطلب بسیار یک کوتاه بینی است تو تا او زمان را کسته تو نمیتنی تو کسته فیوچری اولتای خورا فیوچری اولتای قوم خور کسته چیزا کنی تاکه تو دمانی ادارای خو انویست نکده تو اینی ترمشکیار تو مثال مو مترمگیار مثلا که اگر اینجا یک اسکول است یک کالج است یک چیز است خو اگر او سرکاری اسکول است یک سرکاری کالج یک سرکاری یونیورسیتی مگیار فندینگ از ذمہ داری سرکار دیگه ذمہ داری از مونی است یا اگر فرم سالو گرو پرایویت است میگه خو یار اینا فار پروفیت دیگه اینا مطلب یک کاروبار دیگه یک مطلب چیزا ذمہ داری از مونی است لیکن ما دیگه جای خبر این موضوع خیلی بسیار ریزه شهر است این منجی منیم زی ریزه شهر کسته اینجی کسته یه خو الومنای داره هر یونیورسیتی هر کالج کسته فار پروفیت از مردما کسته چیزا میگره علما تر یونیورسیتی از مور که مطلب سرکاری فندینگ میشه دمزی علاقه از مو کسته کالج که سرکاری فندینگ میشه یک از گرانترین است علمو پیش از مو کسته که کارم که همکارای از مو کسته درو دو دن اولاد کسته اینجوری نه زن شوی کسته درو کار نه درو کسته پیسش پورا نمیتونه چرا که اون گبو یک است سالانه کسته تقریبا 35 تا 50000 دلار کسته صرف کسته خرچه اولاد یک دنیش کسته درو تیوشن کسته درو مش تیوشن مطلب قد دورم کسته درو بریزو کسته درو کاست نه کی مطلب یک ریزه شهر ما درو گپش کسته درو گپش میزنم دیگه تو خود اندازه دی لیکن امی آدمایی که تیوشن میدن اون خودکلو خرچه منن اینا که وقتی که از من کالج برو بدم شه بعضیش که سپورت نمیتونه فامیلی خو کلان سیش قرض میگیره دیگه چیزار برو که تو بالمش سالا و بچا کست قرض میده لیکن وقتی که اون بچا امیر مشه نگو جای میرسن او الومنای کسته اونا کسته فندینگ منن خودی کالج خودی یونیورسیتی کسته و مو اوتر پروفسورا بوده اوتر آدما بوده که از اینجا برو بودشته کٹکڑ بیزنسمن شده کٹا چیزشدن چند میلیون دلار کسته آوردن کسته دونیشنز ده هر سال کسته دیسا میلیونز کسته و چیزانه و امیتر عام آدما کسته عام آدما اسکالرشیپ آفرن دونیشنز میدن مردما زمین میدن یونیورسیتی ر کالج ر زمین میدن بیلدینگ میدن سپورتس گراوند برش جور منن لایبرری میدن برای لیب شمونن اموت دونیشن میدن اسکالرشیپ آفرمنن دیگه تو او زمان وقتی که تو مطلب اداره خود تو مضبوط کدی اداره تو پهلاو کدی تو چیزا کدی بس او زمان کسته تو چیکار میتنی تو توقع میتنی که از دیل زو کسته هایلی اسکیلد بای او زمان کسته تو از ترس نمخری از مهاجرتا کسته تو ترس نمخری تو ترس نمخری که حکومتا کسته پالیسیش بدلیش نه چرا که ما تر گفتم که هایلی اسکیلد آدمی که تو داره هیومن کپیتال که تو داره یک جای که حالات برش نه هموار شد او گازون مر
و او تاوان اسکی میشه، او تاوانی امزو ملک میشه، برین درینی که درو میشه و خود از اون ملک میشه. پاکستان بهترین آدما کسته ضرورت داره، ایران بهترین آدما ضرورت داره، امریکا کسته داره، چیزا کسته، حتی خود چین کسته دروازه کسته وازنه. امیشه ما شما کسته پالیسیش توخ کنین. اما زمان که نامتا برای هاروارد که سختی کدت، نه خو پالیسیخ بدی کدت که مطلب از اونجا اینترنشنال استودنت ها باید اون چی کسته. دیگه توخ کو اینی سیتی آرگومنت که ما درو مونوم ایر کسته مو با ایتنی که مطلب ما وقتی که مو برای هیومن کپیتال خو کسته مو اینوست کنی، مطلب از منی است که خانواده کن. خانواده خو یک حد داره، یک لیمیت داره. مگه منی ازی کسته تو باید منی افراد خو منی اداره هم کسته تو باید اینوست کنی، چای کو سرکاریه، چای که پرایویت، چای که سیمای پرایویت است. تو باید کسته برای کپاسیتی بیلدینگ شی باید مردم کسته حصہ بگیره، باید کسته چیزا کنه. اما تک شما برای قبرستان کسته فاندینگ منین، اما تک شما برای امامباری کسته فاندینگ منین، اما تر کسته شما کسته د کجا بگم شما کسته برای یک بلوک چیزای دیگه کسته شما فاندینگ نین. خب برای مستقبلی اولاد خو مطلب کسته باید فاندینگ نین، باید کسته نه صرف پیسه باشه، وسایل باشه، زمین باشه و خود انسان ها کسته اینالی امونایی که مطلب سینیر میشن، اسکیلز دارن، هنر دارن، چیزا دارن، برن مطلب آفر کنه. بشک یک هفته باشه ترینینگ تو، مثلا کسته بشک 2 روز باشه تو، مثلا کسته گو هنر داره، گو اسپیشلایزد چیز داره، هنر داره، گو علم داره، گو اسکیل داره، یا گو چیز داره، خب برد اسکولا کسته، چای که پرایویت اسکول است، چای که سرکاری اسکول استن، در لیول است، برد بچه کسته یاد بدی، ترین کنه. مطلب مو علم خوره، مو نالج خوره، مو اکسپریانس خوره، اور کسته تو باید منتقل کنی. اینی چیز کسته مو نداره، مو کسته اونایی که سینیر میشن، اونایی که ریتایر میشن، یا اونایی که یگو اسپیشل ایریا کسته کارن، تجربه دارن، اکسپریانس دارن، د بار ملک هستن که برای لیر کسته، برای فیملی لیف کسته که ماین د کویتا ماین یا د وطن مورن یا د ایران مورن، هر جای که مثلا کسته مورن اونا خو سرنمیسن که مطلب یار مو می علم کی داره، که هنر داره. لازمی نیست مثلا کسته تو خالی از گو کالج برو بدر باشی، از گو یونیورسیتی برو بدر باشی، دگو تاپ چیز باشی، تو میتونی بیزنسمن باشی، تو خبر باشی یار سامان ما از کجا میگیرم، د کجا کسته ما میخرم، بیزنس از ما کسته ما چطور استارت کنم، ما یک اینترنشنال کسته درو بیزنس منم. یک گلوک مردم خبر نی دیگه، یک گلوک بچه خبر نی، یک گلوک نوجوانا خبر نی است. بریز کسته تو اگر بوری د اسکول بوری بگی تجربه بگی یار ما کسته چطور ما کسته تجربه حاصل کردم، ما چطور کسته بیزنس خورانم، چطور ما کسته چیزا کردم. بیشک تو الف د جگر نداشته باشی، یعنی بیشک تو اسکول نخوانده باشی، لیکن تو میتونی کامیاب بیزنسمن بوده باشی. خب تو میتونی کسته ور تجربه خو کسته ببری د کلاس روم کسته د بچای 8 9 10 کسته تو منتقل کنی. خب بسیار تجربه دیگه. ور خو ټیچر خو نمیتونی، ټیچر بیچاره کی از اسکول کی برو بدم شما کی ماسترز هم کده باشم کی پی اچ डी هم کده باشم، خیلی هایلی اسپیشلایزد سیت اسکیلز داره دیگه. و یک بسیار نیرو ایری نالج داره دیگه، یک بسیار علم زخ محدوده دیگه. لیکن او تجربه بیزنس خو نداره، او تجربه انجینیرینگ نداره، او فول هایلی اسپیشلایزد ایریه گو مدیسن خو نداره، یا گو ایریه یا گو کار ساختمانی خو نداره دیگه، یا گو هنر دیگر خو نداره دیگه. هر چیز که تو داره تو باید کسته باید نار کسته و او تر کسته تو میتونی منتقل کنی. وی طریقه که تو بگی منی آزرہ کسته نی است و آزروی که پیسه دارن کوی کنن دیگه. مو بخشش باش ما گبار کنیم، شاید بعض مردم سوچ کنن که ما خلاف مذهب هستم یا ما بله مذهبی طبقه کسته درو ټیکنم. نه ما نمونم، ما خالی شما درو میگم که مو فرهنگ داره که او فرهنگ از مو کسته بلیشی جذبه، مطلب جذبه نیکی هیمونی، لیکن د پس پشت ازو تعقل نیه، پس پشت ازو فکر نیه دیگه. نال دینوال مثال شما کسته دعوت میدن که مطلب کټه کټه عالمای دین کسته باین چ کسته لیکچر بده، خو لیکن یکونیم لک 2 لک 3 لک 4 لک مطلب تو یک کرای جاز شی میدی، یک کرای هتل شی میدی، یک جیب خرچی کسته تو برای شی میدی. خال تو هایلی امزو پنجاب کسته، امزو خیبر پختونخوا کسته، امزو سند کسته، امزو کراچی کسته. آلونج خو بهترین دکتر است، بهترین سرجن است، بهترین انجینیر است، بهترین ساینسدان است. خود تو این تو دجایزو کسته کوی کنه چند نوزنار کسته کوی کو د کالج د اسکول کسته د امامباری خو بله تو اگر یک دنه سرجن را کسته بیشنی د بله منبر بیشنی چیز
بلیزو چیز نقصان میرسونه. خب مردمار کست بیش نسمجاو کنه خب شما ولاتای خور کست چطور میتن، ما چطور معلوم چطور سرجن جور شدم، لایف از ما چطور معلوم میشه، چطور ولاتای شما میتنین. و خب کټه تعلیمه خو مطلب از نصیحت ازی که مثلا کست تور بگیاره که فر مثال کست نماز خور کسی یاد داره تو بگیار ما مطلب اینی نماز تو اینی ثواب داره، اینی نماز ثواب داره. اور خو عالم آزرہ د کویتم گفته میتنه. یا فر مثال تو دوباره زندگی امام جعفر صادق بگو خود یک عالم آزرہ د کویتم گفته میتنه. لیکن یک سرجنی که تو فر مثال اسپیشال یا یک انجینیر، یک ساینسدانی، یگو بیزنسمنی، یگو چیزی که تو از اون کش کده میری که تو باید قد مردم گپ دیه یا قد استودنت کس گپ دیه اور یک آزری که د کویتشته خو نمیدونه دیگه، تجربه نداره و علم نداره و هایلی اسپیشالایزد نالیج است. لیکن درباره زندگی اماما کسته، درباره نماز چطور میخوان، روزه چطور میگیری، حج چطور منی نصیحت کدور خر ار عالم میتن، عالم دین اعظم کسته کارار کسته میتن دیگه. خب ما کم از تاپیک کسته کم طرف رفتم، لیکن ما مقصد دیگه بزمسته کی فرهنگ از مونه دیگه ما درو چرا درو کسته فوکس کنم. خب ایسیش در نظر ما کسته کافیه. دیگه ایسه که درو منی دنیا که درو تبدیلی میشه، ویدیو کسته درو لنگتی میشه، لیکن ما کسته کوشتم مختصر کنیم ایسیش کسته انشالله کسته در فیوچر باز طرف ازی شاید کسته ما بایم. دیگه کسته شما درو میگنین درو دوری کوریدورز است نه، یعنی مطلب شما کسته وش کردین که چاینا کسته اینچ کسته شروع کرده، یعنی مثلا کسته از خاطر چیست؟ از خاطر ازی که مطلب امریکا کسته سانکشنز که شروع کرد نه، مطلب مردمار که تحریمای اقتصادی که مکد خلافی ملکا کسته او خودشم خبرن برای اقتصادی ملکام کسته سرانداز میشه و کسته کرنسی آرام کسته دیویلیو میشه. وقتی که کرنسی ها دیویلیو میشه، وقتی که اقتصاد ملکا کسته چیزا میشه، ملکا کسته سوچ نه خو یار کرنسی از مگر دیویلیو میشه، ما کسته برای چیکار کنم؟ رجحان ملکا یک خود طرف گولد ده، مردم طرف چیزا کسته دیگه طرف تکنولوژی کسته شده و برای مقابلش کسته کوریدور شده و عام آدم عام فامیلی هم میترنه. شما وش کن مثلا دمنی پاکستان دمنی ایران است، مردم چیکار نه برای که مثلا کسته پیسه که دیویلیو میشه، مطلب قیمتی کرنسیش که درو تام پر د مقابل دلار اونا مردم چیکار، یا که مثلا پیسه خور کسته دمنی کریپتو مل خودشم خبر لازمی نیست تو مطلب بیت کوین بخری چیزا کن. شما خودشم خبر هستین که چیزا مثلا بعضی کوین هست که مثلا کسته و فیکس اماونت در $1 کسته، مطلب دلار دیگه مثلا کنی دیجی چیزا کسته کریپتو کرنسی دلار است که مثلا قیمتی مردم کسته اون جشته که مطلب خاطر چیز که مطلب پیسهش کسته باشه، چون بعض مردم اکسس نداره دایرکتلی بورز مارکت کسته دلار بخره، اون کریپتو میخره دلار ولا کسته. شما خودت خبر یو اس دی سی کسته یک دنیش کسته مثلا بعنوانے مثال کسته نام. خب یا که فر مثال کسته مردم فارن کرنسی میخره مثل دلار ور کسته ور میخره نگاه، یا که فر مثال مردم گولد میخره کسته نگاه، یا که فر مثال مردم کسته چیکار که زمین میخره اولی میخره دیگه. مطلب یعنی عام آدم مگیار وی پیسه کسته کنال ما پیسه دی پیش موسته سال دیگه خو ویلیوز پرید دیگه مزید سال دیگه مزید مبرم. مطلب من پاکستان هم ایشو بود دیگه کنال فعلا خو مطلب کم استیبل شده، لیکن پیسه ایران کسته در کلو تام پر مردم تمام این ترمونه دیگه. مطلب یک طریقه بس ملکا متنه بس ملکا برای که سانکشنز خود بچاو کنه مسئله کوریدورز کسته شروع شده. خودشم خبر هستن که اول کسته دمانی پاکستان شد نه، مثلا بی آر آی کسته این جماعت بیلت اند رود کسته اینیشیتیو که مطلب کسته چاینا کسته منی جو گرفته و از او بعد کسته امریکا کسته دول ماد مطلب شما خودشم خبرن د دوری اول ترامپ کسته ابراهیم کورت کسته ورم گفت مقصد زو بود که مثلا کسته عربی ملکاره که اونار کسته یک جایی کی کنه و امو تر کسته از منی سنترال ایشینز کسته یعنی مسلمان ملکار کسته. خودشم خبرن که یک کلان حصه تجارتی چین و ایران کسته قدمزی ایریا است، مطلب از منی عربی ملک است قد سنترال ایشیا است. تو خینی راهار کسته اونا کسته چیکار نه د مقابل چین هم کسته د مقابل بی آر آیش کسته کسته بیلت اند رود والا اینیشیتیو کسته د مقابل ازو هم کسته و هم کسته د مقابل ایرانی هم کسته. تو کسته ابراهیم کورد بس دور بایدن که مطلب ور کسته اونا چنج کد اونا کسته منیزو کسته چیکارم کد که مطلب گفت مو از ایندیا کسته یک دن رای سمندری جورنی د منی گلف ملکا از اونج کسته یک رای سمندری جورنی د اسرائیل کسته از اسرائیل کسته بور را د منی یورپ، یعنی ایندیا
كسته قد گلف کنتریز كسته قد اسرائیل كسته قد یورپ كسته مطلب هیچ کار نه که مثلا تو درو میخوای چاینا كسته تو بایپاس کنی یا یه ترکنی که مطلب اندیا را كسته عربی ملکار كسته تو دمنی باسکتی مغرب كسته تو دمنیش كسته به در مقابل ازش مو خبر که سانکشنز که شد باز روس و ایران كسته نورث ساوث كسته کوریدور كسته بریزو كسته جور که در مقابل از نه که سرزمینای چیزر کنه آل تو منی مقصد ازی گبار که ما درو مزنوم منیزی کسته توخ منیزی کسته چند ملکا کسته درو فایده بالنه و چند ملک کسته منیزی کسته بازنده تاوان است پاکستان باوجود ازی که چاینا یا کلان حصیشی مطلب کسته اینجا بودن شما خود چقدر منی گوادر کلو اینوستمنت شد و مطلب نه کسته رود کسته میخواست کسته جور کنه یا آلریدی کسته کلان حصیش کسته جور کردن که از گوادر گرفته اینم که تا نوردن ایری پاکستان کسته مورند منی چاینا کسته اور کسته کنکشن چی کسته میداد لیکن خودم خبر استن که منی پاکستان کسته یک پالیسی اینکانسیستنت بود پالیسی کسته در کلو تبدیل میشد سکیوریتی والا کلو ایشو میشد و خاص طور پر افغانستان کسته پاکستان در مقابله کسته بسیار هرد کرد نه امنیایی که اینجا شد توجه پاکستان که مطلب دمنی افغانستان بود خاطر از یک پالیسی شدت پسند مذهبی گروپار که مطلب چیزا که خاص طور پر طالبان که پس پشتی که استاده کرد پاکستان کسته از منی بی آر آی او سپورتی که باید مکد و سپورت نتنیست و دویم کلان ترین ریزنش که مطلب پاکستان منیزی ایرلیوینت شد تقریبا کسته بسیار فایده بال نتنیست کسته از خاطر ازی است که پالیسی سازای پاکستان کسته مطلب اور صحیح سوچ نکردن مطلب تو اور چیکار کردن ایر کسته اینا دینوان چیز میکنه خودم خبر استن منی پاکستان صرف پاکستانی مطلب صرف پنجابیانی است او میتر سوچنه بلوچم ته سیندیم سوچنه آزرہ میتر سوچنه پورا قومای که اونجا است تقریبا سوچاش اونجا است که گودن رود که د زمانی گو علاقه که بدر شد رود حساب منه مگه خود دیگه نال کسته رود است بیا که مطلب گرد ورد زیمو کسته پراپرتی بخری پراپرتی کسته جور کنی و شما خبر استن منی پاکستان و رجحان شروع که مردم منی پنجاب منی سینوشنه که باغار درو کٹ میکنن باغای آمار باغای چیزار کسته مردم کٹ نون کسته کنسترکشن شروع کرد مطلب دیهاتار کسته درو منیش کسته پلاٹ بندی و کسته کنسترکشن و سودا کسته شروع کنه یعنی او جایی که مطلب پرودکشن پاکستان مرکزی پرودکشن پاکستان زرعی ملک کلان سیش بود درو زرایر کسته تمام درو منی کنسترکشن تمام درو کسته خانه درو جور تمام کسته منی پراپرتی بیزنس کسته تمامی کسته چیزا مات و زمزو خاطر کسته پاکستان ای بی آر آی کسته دینوان چیز کسته درو سوچ کرد اور دینوان یک هایوی کسته سوچ میکرد مردم خو اینجا پورت است اینجا هایوی باز اینجا کسته کشتی هم از منی کشتی کسته مو لود نیبله ترکا کسته اینجا موره باز مو کسته زر کشتی کسته این قص پیسه میگیری از منی ترکا این قص پیسه میگیری رنتل والا سوچنه اینی ذهنیت که خو موزیک کسته چقدر اینجا کسته پیسه بال وقتی که مردم انزیاله که اور که سوچ کنه اونا کسته بازنده مردم که کمزور سوچنه یا که مردمایی که سکیوریتی والا کسته که سوچ مثلا منی پاکستان خود خبر استن تمام فوکس کسته دبل سکیوریتی که متم افغانستان را کسته طالبان باید که اونا کسته زیر لیست مو باشه و مو کسته یک سکیوریتی کسته یک استراتژیک ډیپت کسته بری کسته جوړ کړي تو خو پالیسی کسته بیک فایر کرد لیکن اگر اینا کسته د جایزو که مثلا اور د عنوان هایوی کسته توم کرد اگر اور کسته د عنوان چیز کسته درو سوچ میکرد د عنوان اندستریال پالیسی کسته بریزو کسته میشت که د جایزی که مثلا تو گرد برد از هاوسینگ اسکیم جور کنو تو گرد برد از او کسته تو اندستریال زونز کسته تو جور کدی اندستریال زون کسته تو کبریزو جور کدی که خوی هایوی که اماد اینجا کشتی اماد اینجا هایوی اماد ما استرویزی کدام سامانای خوری میتونم ما چی سامان جور میتونم که سامان از ما کسته در مقابل دیگه ارزانتر باشه بهتر باشه و ترویزی کسته ما کستمر بیس کسته جور کنم برایزی که مثلا کسته یک زون جور کنه که ترویزو امپورت خود کسته زیاد کنه هایلی اسکیلد آدماشونه اندستریال بیس شی اکسپنشن اندستریال بیس شی کلان شونه اکسپورت شی دایورسیفای شونه اکانومی شی دایورسیفای شونه مثلا سوچ او ایوی ما سڑک ما امتر که ده چی منده که مثلا کسته مو بروری که تازه مو ماده دی هایوی کسته بایپاس که اینجا که جور شده دیگه اینج کسته باز از بعد کسته اینجا مارکیت ماد نه خودش مخابره کونه سوزی اڈا که دی دمنی مرکزی شهر کوټه و د زور کسته ور برو بدر که طرفی چیزا که ورد اونج کسته دیگه خودش مخابره ما نام نمیگیرم دیگه از قوما کسته دمیرا کسته استادم شد ار ټیکسی کې ار پیک اپ گاڑی کې مات کزون سوزی بگیره از نه کسته چیز میگیره از نه بتا میگیره مطلب پیسه بگیره ټیکس بگیره مطلب اونو ذهنیت کسته نه صرف د لیول مردمه
او ذهنیت که در صورت استیت هم هست. در جایزی که مطلب تو بگیار خو اینی هایوی که ماد هایوی که تو سیکیور گرد بردی هایوی که تو اندستریال زونز که تو جور نی. او که نه صرف مردم های تر فایده بالنا، حکومت تر که فایده بالنا، فیوچر و مستقبل تو که بریزو که جور میشه. بازمزو خاطر پاکستان چرکی قرار نتنیست، بازمزو خاطر کلانترین بازنده پاکستانه. تو خنال منی بیارای که شد رود اند بیلت انیشیتیو که منی ازو شد تو پاکستان که یک کٹا انصرش نمانده دیگه ملکا که در منی ازو دامینیت نه. و از بعد پاکستان و ایران روس که منی خکت مطلب نورت ساوت کوریدور که جور کت منی ازو پاکستان نی. و درو امریکا که مطلب قدربی ملکا که درو چیزا کت منیزو که آی میکر که ندارو گپش میزنه که انډیا است و میډل ایست است و اسرائیل د یورپ که مورا منیزو که تو خنا مرکزیت که درو انډیا که درو منیز کلو فایده که بالنا هم که او بیارای که جور مشمزو که از یک لاس که درو فایده بالنا امریکا کی پالیسی کوریدور جوړ کړه هم فایده بالنه، ایران کی کوریدور جوړ کړه چې چرک ایرانو کی نورث ساوت کی کده مطلب از انډیا مایده چابهار دیگه از اینج که مور طرف روس از روس اینج مایده دو طرف مور تو انډیا فایده کده، پاکستان نقصان منیز کده، عربی ملکا دیگه ملکا است که درو منیز کسته فایده کسته بالنه. اینوستمنت درو منیز نه کیمونه منیز نه هیوی اینوستمنت کسته نه چه زمانه مصر یک ملک دیگه که درو منیز تاوان فایده اینوستمنت هیوی اینوستمنت کی بنا چاینا مونه کسته امریکا کسته درو منیزی منیزی کسته یورپ هم کسته درو منیزی درو منی لوزرز کسته منیزی ما. خب یک مطلب سیچویشن دنیا شد. ما استوری خاطر ازی گفتم که ما یک ریزه حصه دیگه آزرہ کسته منیش میرو منیزی نه صرف پاکستان لوزرز است، منیزی کسته هزارستان هم کسته لوز منه مردم آزرہ هم کسته چیزا کسته آزرگوی که دمنه بلوش کویتا است و نام کسته لوز منه چرکس خاطر حکومتای پالیسیایی که حکومت که اینجی کشتن گوادر او تا مرکزیت حاصل نتنست، اندستریال زون گرد زو جور نشد، جابز کسته جور نشد، سیکیوریتی کسته نماد و اینج کسته گولد ماینزی یا همتر کاپر ماینا که اینجا است اینا کسته باعثی ناامنیا شده. خودشم خبر استن که بلوستان پورش کسته ناامن شده دیگه اینال مستن کسته برای ازی کسته نه صرف آزرہ کسته دینش تاوان کد منی افغانستان کسته خودم خبرن طالب مادو طالب هم کسته خودشم خبر استن خالی برای لوٹ مار کدو است او کسته قد مردم مخلص نی ام نه کسته خبر کی حکومت چمندنی نی خالی جیبای کسته پورنن از مردم کنده میتن است از مردم دنیا کسته کنده میتن خالی اونا کسته برای لوٹ مار کدو اونجا است نه دیگه اونا کسته برای خسب کدو لوٹ مار کدو کسته اونا برای خدمت برای مردم نیست. بازمزو خاطر آزرہ کسته ازو لحاظم کسته بسیار تاوان کسته دمنی هزارستان هم کسته من. خب دیگه اینال چیکار میتن؟ یک هیومن ریسورسر کسته ما کسته برایشون گفتم که شاید مردم کسته بله زمین تو غصب کنه، شاید بله خانه تو غصب کنه همیشگی نه مطلب بشک مطلب لیکن اگر تو منی هیومن ریسورس منم تر که ما گفتم که ضعف آزرہ منی چیز است که مو کسته چیپ لیبر کسته مو درو میدی. اگر مطلب توی لیولی چیزی که تو بال کنی هایلی سکیلد که تو منیش بایری این خو مطلب یک لیاس پروتکشن است. اینال برای سرزمین خواسته تو درو چی کار میتونی. همونطور که ما گفتم که هایوی منی پاکستان که بعد مردم اور هایوی کسته حساب مکد. عالم منی هزارستان هم کسته آزرگو کسته قدیس خود درو سڑک جون. او خو بچارگو مجبور از مجبوری. چرا نام یار مو یک مریض کی داره مو ام قصه سڑک باشه که مو مریض مور کسته مثلا کسته د سری وقت دیگه اسپیتال کسته بیرسن. چرا نه اسپیتال خو نداره د منی علاقه کسته. دیگه صرف برای امزی که مطلب یاره گو سودا مودا که تو از کابل میری تو امور باید دیگه سر برسه. افراد مثال اگر تو گو فصل سیو داره، گو زردالو داره، گو کشته و خرود داره، یا افراد مثال گو لوکل والا کسته گو پرودکت که تو اینج پرودوس منی امو کسته د سر وقت مثلا د یک بازار کسته برای جو کسته بیرسه. دیگه مو خودشم خبر استن که وقتی که ما باز مطلب ما خاطر زوی ذکرار نمون که ما مطلب تنقید کنم برای گروه آزرہ کسته نه ما خاطر زو درو میگم که برای مستقبل برای مو سبق باشه تا که مو مطلب یاد بگیریم. تو خنال مثلا رود اند بیلت اینیشیتیو دزی علاقه کسته موشه همونطور ما گفتم لیکن اگر یک علاقه است تو یک هایوی مایه یک رود مایه یک چیزا مایه که تو درو جور نمون یک قدرت دیگه کسته درو برای جور نه اگر تو ازو صحیح استفاده نکدی او کسته تو چیکار میشی؟ تو کسته ساید لاین میشی، تو کسته از اون مستفید شده نمیتن، تو کسته دینوان لوزر کسته سامشه، تو دینوانی بازنده کسته منیزو کسته چیزا میشه. خب برای آزرہ کسته شما خودشم خبرن که منی هزارستان پوریش یک صحیح شهر نیه.
وقتی که تو صحیح شعار نداشته باشی تو هایلی اسکیلد آدم نمیتونه دیگه. تو صحیح شعار نباشه نه کالج سپورت نمیتن، او یونیورسیتی سپورت نمیتن. هایلی اسکیلد آدم اونجا نمیشنه، سرمایه اونجا ماده نمیتنه، سرمایه اونجا کست شیشته نمیتنه و دیگه مردم ها کست در قراری مای غصب کنه. یک کوچی هم کست میتنه بایتور غصب کنه، یک کماندر، یک طالب هم کست مای بلیست و بدماشی میتنه غصب میتنه. لیکن اگر تو یک کټه شهر که تو اینجا جور میشی، وقتی که مردمایش تعلیم یافته میشه، سرمایه میشه، مردمایش تعلیم یافته میشه، آبادیش دنس بشه دیگه لقا یک حکومت طور تبدیل کدوی زو چیزا کست برای تو آسان نیسته. امزو خاطر وقتی که امریکا در این جامعه در منی افغانستان ما 2000 اگر کست گپش میزنم و از حزب وحدت کست سلاحای خور کست داد خود خور کست غیر مسلح کد اقوام متحده که داد حزب وحدت خود ترانسفورم نتنست. حزب دیگه ساختار خودش نه، آدم خودش نه، اینا خود ترانسفورم نتن. اینا پیسه ده پیش شماد د جایزی که مثلا اینا کسته خود را چیکار کنه ترانسفورم کنه. خب یاری قصدی مو کسته مجاهد بودی دیگه، جنگ میکردی، جهاد میکردی، خو یالی که مثلا امن که آماده مو کس باید خود ترانسفورم میکردی. اونا کسته اگر خود تشکیل خود ساختاری نو میکرد، برای خود کسته یک نو تعریف میکرد، مستقبل که در سوچ میکرد، اینا کسته میتونست. اونا کسته حزب وحدت اگر فندینگ که از بیرو ملکا در اومدد، اینا برای که شهرسازی من هم گفت کابل کی کردن بدگه بسته، یا تو ده هرات کردی بدگه بسته. لیکن اگر تو دمنی خودی از ارجاد گرد بردی بلتایش که تو قد دیگه اخوام که تو همسایه هسته، اگر اینا کست شهر جرم کت الخو یک عامه آزرہ پیسه نداشت که کار کنه، لیکن یک حزب ای کار میتنه. امو کست از مردم فند جمع میتنه، امو کست از انترنشنل سورس هم کسته فند بریخ کسته کش کده میتنه ورده میتنه که تو خودتون شهرک جرم کردی، مردم تو ده کرایه میدادی، خود تو یک کټه سورس انکم برای خودتم بود، مردم تم کسته آباد میشه، یا مردم تو ده آسان اقساط کسته تو برایش سودا میتنستی. یعنی مطلب از ماسته که تو یک علاقه که فول ناباد باشه، کس اونجا نره، دشت باشه، روی دروز مو کسته مثالش کسته بیروری است، روی دروز مو کسته مثالش این شهری که ما منش کسته میشتم حالینش تو خنج یونیورسیتی یا اسپیتال یا گو جایی که مردمایت نمیمد، مردمات هم زمینه شیره کرده، ما یک جایی را که میخره بلش کسته نه صرف که کټه کنسترکشن نه خو اونجا جاب بریز کسته جور گرد برش پارکینگ لاٹ کسته جور منه، روड شیر کسته برایش کسته سی جور منه، گرد برچ کسته خودشم خبر این که الفرم سال اگر تو یک اسپیتال میری خو یک اسخوت یک ویر هاوس کسته زره در آفیس دکتر آفیس زره در برای اجای گو باکولو کسته شمون اولد ایج میگن، مو کسته نرسینگ هوم میگن، نرسینگ هوم میده بز آفیسیزی دکترز کسته دکتر کسته خود مخصوص آفیسا داره، بزونج کسته تو لیب داره، دیاگنوستیک لیبس کسته تو برایش کسته مونی خالی مختلف دندو والا دکترز خود علیده آفیس داره، چیم والا کسته خود علیده داره، اونایی که سرطانی کانسر سینه داره اونا کسته خود علیده داره، مثال بزنم فیزیوتراپی کسته خود علیده داره. او یک کټه چیزا کسته جور میشه، بس گرد برد زره دی هاوسینگ میشه، قص کلو آدمار کسته تو میری هاوس نی، بس مردم کسته که اینجماعه اونا کسته زره دی خوردو دارن، گاڑی جای شیشتو دارن، اوتل میشه و چیزا میشه، تو خو پورا علاقه کسته تو درو چیکار گرد برد کسته تو آباد منی. خب وقتی که یک سیاسی پارتی که مطلب مثل حزب وحدتی که خود تشکیلات داشت، ریسورسز آورده میتونست، چیزا میتونست، او که اگر اونجا یک بزنس میورد گرد برد تو خانه کسته که تو جرم کردی خود تو میتونستی. و آزرہ کسته یک کلان چیزی پروتکشن چی که تو میخوای کنی زره دی شهرسازیایی که تو داری و شهرسازی تو بغیری روزگار تو نمیتونی کنی، تو باید او تر اداره باشی که اونا مردمان روزگار بده، مردمان کسته خانه بده. یک طور که جایی که تو ملازمت تو باشه و تو جای خانه کسته تو میلاوش نه، مثلا کسته تو شهری سهولیت میلاوش نه، خب مردمان خامخا کسته میشنه، مردمان کسته خامخا کسته برای ایش چیزا جور میشه. خب دوستان در نظر از ما کسته ویدیو لینک تیش ده تا ھنوز رم کسته یک بلوک سوالا کسته تشنه جواب است که ما کسته ندادم تا ھنوز را، لیکن نمیخوایم کسته ویدیو کلو لینک تیش نموشم کسته کلو بورشنین. ما منچ کسته اختتام منم نیکست استیپ انشاءالله کسته مو کسی دیگر کسته منتخب منم کسته مزید تحولات دنیا که درو میشه از نهاز پرسپکتیوی آزرہ کسته آزرہ بریزو باید چیکار کنه. در نظر از ما اپینین از خود کسته برایش مگم لازمی است که شما هم اپینین دارین و لازمی است که برای شما هم کسته یک سوال است، لازمی است که شما هم کسته شاید قد یک باید ما اگری نکنین بلیش کسته اعتراض داشته باشین. به هر حال اگر شما قد بعضی نکتایی که ما گفت زدم اگر شما اگری نمونین
کست گپخور برسنین کریچر نمونین شما اگر بهتر ایدیا دارین ما خوشحال میشم که ما کست بشنم شما اگر سوال دارین سوال خوب بگین یا شما گو دیگر تجاویزی دیگر دارین یا شما کست مگین نگو اکسپکت دیگر لازمی است که ما درباره‌اش کست گپ دیم دزما کست برسنین ما کست شاید تا جنوری 27 تر کست ویدیو جور کنم از بعد باز ما کست مصروف میشم تا می نکست چیزر کست اندی می کست منیم زی یک ماه و چند روز که ما فرصت است پیش ما کوشش نم که مکسیمم موضوعات را کست درباره‌اش ویدیو جور کنم کست شما دوستا اگر دزی دوران سوال داشته باشین یا گو موضوعاتی که میخواین ما درباره‌اش گپ دیم دزما اگر برسن ما کست بسیار زیاد خوشحال میشم. یک جهان تشکر.